سلام بچه ها، امروز میخوام یه مدل بافت خیلی خوشگل و جذاب برای بالای سر بهتون آموزش بدم روی مانکن. این مدل بافت قبل از اینکه شروع کنیم لطفاً اگر سابسکرایب نکردید حتما کانال سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم یادتون نره که شما همیشه اولین نفری باشین که ویدیو رو تماشا میکنید. بریم یاد بگیریم. خب برای بافت اولمون این قسمت بالای موها رو جدا میکنیم به صورت یک مستطیل و این دو طرف دیگر رو میتونیم با یه گیره‌ای ببندیم تا قاطی موهامون نشه. خب من دو قسمتمون رو جدا کردم که قشنگ این خط هم هستش مشخصه به صورت مساوی. یه ردیف نازک از این جلو بر می داریم و یه بافت ستایی ساده می زنیم. خب بافت ساده‌مون رو زدم برای بیس کار. خب حالا باید چی کار کنیم؟ کاری که میکنیم الان نوبت این طرفه. من میام اینو نگه میدارم و از همین بالا یه ردیف نازک جدا میکنم، با این یکیش میکنم و دوباره بافت ساده میارم زیر وسطی. دوباره مثل همون طرف یه قسمت از جلو جدا میکنم، با این دسته یکی میکنم و میدم زیر وسطی. سعی کنید که دو طرف رو مثل هم قرینه بردارید و به یک اندازه. خب دوباره از اینجا جدا میکنم با این دسته یکی و میره زیر بافت وسط، زیر موی وسطی. دوباره از این جلو با این یکی میکنم و به همین شکل ادامه میدم.
تا جایی که این موهای بغل سر تموم بشه این کار رو ادامه میدم. خب الان دیگه موهای بغل سر تموم شده. این ادامهش رو میتونم بافت ساده ببافم تا آخر. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید. نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. اگر مدل بافت خاصی مد نظرتون هست سابسکرایب کانال یادتون نره. زنگوله بغلش رو حتما بزنید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید. تا ویدیوی بعدی خداحافظ.